आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. بیام. چی شده؟ باز اومدین چی بگین؟ امروز مهمترین روز زندگی پسرم بود. منم اومدم تو صورتش خوشحالی رو ببینم. خب بگین. پیداش کردین؟ خود خوشحالی رو که هیچی، حداقل چیزی شبیه اونو پیدا کردین. پیدا میشه پسرم، یواش یواش. تو یادت وقتی کوچیک بودی اون چیزی که میخواستی به دست نمی آوردی، سر روی زانو میذاشتی و چقدر گریه میکردی؟ اینجوری دلت آروم میگرفت، یه خورده سبک میشدی و بعد چند روز اون چیز رو فراموش میکردی. حتی یادت نمیموند که اون اصلا چی بود. شما میدونین من با خودم چی میگفتم؟ چی؟ که اگه در توان مامانم میبود اون چیزو حتما برام میگرفت. اون دختری که برای تو انتخاب کردم اون خیلی خوشبختت میکنه، دوستت داره. مامان، من به دردی به اسم مینا گرفتار شدم. درمان اونم فقط خودشه. شما چرا نمیفهمین؟ این درست شبیه اون میمونه که دلت درد میکنه ولی قرص سردرد به جاش بخوری. همونطور وقتی به درد عشق یکی دیگه دچار بشی مرهمش یکی دیگه نمیتونه بشه. اون دختری که شما برام انتخاب کردین شاید تأثیرش به اندازه یه قرص مسکن باشه ولی اونم موقتی. من که بهت گفتم میرم ازشون معذرت خواهی میکنم. تو هنوزم منو مقصر این ماجرا میدونی؟ الان دیگه دیر شده، خیلی دیر شده. ما دوتا، من و مینا، تو دو مسیر مختلف با دوتا قطار با سرعت خیلی زیاد سوار شدیم. واسه متوقف کردن اون فقط یه حادثه بزرگ اتفاق میفته که اول از همه عشق شما و آبروی شما کشته میشه، نه چیز دیگه. ولی مینا اینطور فکر نمیکنه. اون با فهد خیلی خوشحاله. شما از کجا میدونین اون خوشحاله؟ تو صورتش میشه خوشحالی رو دید. حتما داره تظاهر میکنه. اون نمیتونه خوشحال باشه، حداقل اونقدر عاقله که تظاهر کنه. چند روز تظاهر میکنه که خوشحاله، بعدش اون خوشحالی الکی براش عادت میشه و بعدش از این خوشحالی خوشش میاد و تلاششو میکنه و یه روز واقعا خوشحال میشه. اون وقت منم برا دعا میکنم که تو هم این تظاهر کردن رو یاد بگیری. اگه توی دل اون به جای داوود میتونه عشق فقط جا بشه، پس توی دل تو چرا عشق نهال نمیتونه به وجود بیاد؟ پسرم، این یک رابطه زن و شوهریه، خیلی رابطه قوی و مستحکمیه. زن واسه زخم دل شوهرش کم از یک مرهم نیست، کم از یک آنتی بیوتیک نیست. کار من این بود که به تو نسخه بدم مثل یه دکتر. حالا مرهم گذاشتن یا نذاشتن کار توه. اگه که تصمیم گرفتی به خاطر مامانت درمان بشی، پس به خاطر مامانت این مرهمم بذار. خدا بزنتشون، خدا لعنت کنه این الماس و خواهرشو. دل پسرمو شکوندن. حالا میبینی خداوند حتما جزاشو میده. میبینی این پسر پول داره که هست، کاری میکنه نهال خون گریه کنه، هیچ وقت خوشحال نمیشه. نفرینش نکن مامان. چرا نفرین نکنم؟ اگه نفرین نکنم پس چی کار کنم؟ اونا که همه یه پیوندا رو قطع کردن، من نمیتونم براش دعا کنم. نفرین میکنم. مامان ولش کنین، ببینین حال داداش چقدر داره بد میشه.
سلام علیکم. حالتون چطوره؟ علیک سلام. کاملا خوبم. تو چطوری؟ ممنون، خوبم. سلام علیکم زنده. علیک سلام. چطوری مینا؟ خوبم. شما چطورین؟ من خیلی شرمندم. چرا؟ آخه اون روز نوربانو اومده بود شیرینی نامزدی تو و فهد آورد و من نتونستم حتی تبریک بهش بگم. واسه همین. به به گیتی جون، چطوری؟ کی اومدی؟ بشین. خونه ای تو اگه می بود حتما میشستم، اما اینجا خونه شهربانوه، شاید از اومدنم خوشحال نشده باشه. این چه حرفیه که میزنی؟ این چرا از اومدنت خوشحال نباشه؟ تو تنها زن داداشمون هستی. خداوند خانواده داداشمو حفظ کنه و به پسرش عمر طولانی بده. و در ضمن ما خیلی زیاد نمیتونیم ازت ناراحت بمونیم. آره، اما رفتار منم اون روز درست نبود. مسئلتو میتونستیم همونطور به هم بزنیم که عبدالله زد، اما غم دخترم خیلی ناراحتم کرده بود. من خیلی شرمندتم شهربانو. رفتار من اصلا درست نبود. جوانایی که بالاخره سر خونه زندگیشون میرن، حالا خوب یا بد ما سالهاست که با هم فامیلیم. من کارت عروسی برادرزادت آوردم. از فردا خونمون جشن شروع میشه و شما حتما بیاین. بعدش نگه گیتی ما رو از شادی برادرزادمون محروم کرد. نزنده ای. این چه حرفیه که میزنیم؟ اگه زودتر میگفتیم نامزدیش هم میومدیم، حتی توی تدارکات عروسی هم بهتون کمک میکردیم. مامان لطفاً آشتی کنی. داییم تو همه شادی ها کنار ما بود. حالا این اولین شادی خانواده‌شه، ما چطور میتونیم نریم؟ لطفاً زود باشین. شما دوتا همو بغل کنید. بیاین. خب بگین دیگه مامان، مینا حالت صورتش چطوری بود؟ حتما شوکه شده. اما مثل همیشه تظاهر کرده و اشکاشو پنهون کرده. ولی من اینطور فکر نمی کنم. اون خیلی خوشحال شد، منم خوشحال شدم. با قلب بدون کینه من و مامانش آشتی داد. همون چند ساعتم در مورد طرحهای مختلف لباس صحبت کرد و میگفت اینو بگیر اونو نگیر. اما ممکنه دلش خون بوده باشه. اینجور به نظر نمیرسید. خوشحال بود. خب مامان بگین اونا چی گفتن؟ جشن عروسی میان؟ مینا میاد یا نه؟ من که دعوتشون کردم، حالا اومدن دست خودشونه. مامان اگه نیان پس نمیتونه تحمل کنه. گاهی وقت دلم میخواد شما دوتا آبجی و داداش خفتون کنم. اونا اصلا به فکر شما نیستن، درگیر زندگیشون، خوشحالن. و شما این که درگیر شکست عشقیتونین. اون با فهد خیلی خوشحاله، راضیه، اما شما درگیرشین. این که غمگین هستن یا نه، با فکر کردن به این چیزا خودتونو کشتین. چرخ میزنین و آخرش هم حرفاتونو به اونا تموم میکنین. اونا اصلا غمگین نیستن، از خودشون مطمئنن. اما این چطور ممکنه؟ اون به این راحتی نمیتونه داوودو فراموش کنه. باشه کافیه. داداشتم تو همین توهم به سر میبره.
این عروسی پسر خواهر شوهرت باید با عروسی داوود همزمان میشد. لطفا نرو، فهدو بفرست بره. نه شهربانو، باید حتما برم. خانواده شوهرمه، ممکنه دلخوری پیش بیاد. تو که نمیدونی خواهر شوهرم چه عجوبه ایه. پسر منم که خیلی ساده و مظلومه. نه خیر، من نمیخوام تنهایی جشن عروسی داوود برم. چطور با همه فامیل روبروشم؟ آخه چطور ممکنه؟ ببین، اتفاقات گذشته رو بیخیال شو، فراموشش کن. تو زمانی باید ناراحت می بودی که دخترت هنوز مجرد می بود. ببین دختر جان، مینا الان با پسر همین فامیل نامزد شده. ماه بعدم ازدواجشه. پس چرا ناراحتی؟ و در ضمن ببین مینا چقدر خوشحال و از خودش مطمئنه. آره همینطوره ماشاءالله. شما هم که هیچ وقت حرفاتون تمومی نداره. هیچ وقت. دیگه وقت پروازمونه، باید بریم فرودگاه. خب دیگه من با اجازت برم دیگه. بالاخره وقت خداحافظی هم رسید تا ولیمه. باشه. حتما برگردی یا جشن ولیمه با تو میرم، باشه. یادت باشه. उसकी वो जाने उसे पासे वफा था कि न कहा तुम फराज ما دوتا به سمت هم دیگه داریم میریم، اما دیگه کنار هم نیستیم. درست مثل زندگیمون ما دوتا اینجا توی یه نقطه همو میبینیم و از هم دیگه رد میشیم، چون با وجود یه مسیر به سمت جهت‌های مختلفی در حرکت هستیم. वो सभी जाते जाते اصلا امکان نداره. کاری که گیتی با من کرده رو من نمیتونم فراموشش کنم. برای اون مهم نیست، برعکس اون میخواد همه مردم بفهمن که چقدر زن داداش خوبیه. خب مامان، شما چی به مردم میخوای نشون بدین؟ که شما از غم دخترتون ناراحتین؟ مامان چرا میخواین مسخرتون کنن؟ و در ضمن خاله جون ممکنه چی فکر کنه؟ فهد ممکنه چی فکر کنه؟ که بودن یا نبودن اونا برای اون مهم نیست؟ اونا فکر میکنن که برای ما این همه کار کردن، اما ما هنوزم برای داوود گریه میکنیم. لطفاً مامان، به خاطر حرف مردم نه، به خاطر من برین. مامان، آبروی ما به همین وابسته است. اونجا میریم خیلی عادی هم رفتار میکنیم، درست همونطور که تو خونمون خوشحالیم. ما چرا به کسی نشون بدیم که خیلی ناراحت هستیم؟ ما خیلی هم خوشحالیم. من نمیفهمم با وجود این همه داروی زیاد چرا بازم تبش پایین نمیاد. خب راستش دکتر نمیدونم. تبش پایین میاد اما باز دوباره بالا میره. باشه خیلی خوب، شما نگران نباشید، من براش دارو مینویسم، اونو طبق دستور پیش ببرین، انشالله که تبش پایین میاد. آقای دکتر، پسر من که خوب میشه مگه نه؟ این غذا هم نمیخوره، وقتی به زور بهش میدم دوباره بالا میاره. ببینید، شما دعا کنین، منم یه سری دارو مینویسم، اگه با اونام خوب نشد باید بستری بشه، ازش چند تا آزمایش میگیریم و میفهمیم که مشکل اصلی چیه تا بتونیم با هم بررسیش کنیم. بله
مینا بیداری دخترم؟ آره مامان. هنوز نخوابیدین؟ نه نخوابیدم. خوابم نمی برد. فکر کردم چند لحظه بیام پیش تو بشینم. کار خوبی کردین. تو هم حتما از اونجا اومدی خسته شدی آره؟ نه اصلا خسته نشدم. نمیدونم اما امروز خیلی غمگین شدم دخترم. اولین بار از همچین شرایط عجیبی داریم میگذریم. همه زنای فامیل زیر نظرتون داشتن. به خاطر روبرو شدن با اونا خسته شدی. آره همینطوره. میدونی من امروز یه جوری اسم فهدو به زبون آوردم انگار که یه آدم غریب و تنهایی جلوی فامیلای پولدارش میخواد نشون بده که غریب نیست و تو خونش یه تکیه‌گاه محکم و ارزشمند داره. خوب شد که فهد امروز اینجا نیست. چرا مامان؟ چون اگه می بود من تو بغلش گریه می کردم. گیتی داوودو از ما گرفت، درست مثل کسی که پاهاشو قطع کردن. الان اگه ما فهدو نمی داشتیم دخترم، من حقیقتا یه جوری زمین می خوردم که تو فامیل دیگه چشم نگاه کردن به کسی رو نداشتم. این امکان نداشت. حرفای قدیمی رو فراموش کنین مامان. داوود دیگه زندگی جدیدش رو شروع کرده. منم قرار زندگی جدیدم رو شروع کنم. منم همه چی رو فراموش کردم و اونجا رفتم. اما اون حتی پشیمونم نبود. داوود اونجا بود؟ آره دخترم اومده بود. واقعا؟ من که اونو اصلا ندیدم. تو ندیدیش اما من اونو دیدمش. مطمئنم اونم دید، هم تو رو هم منو. من فکر کردم شاید تو هم دیده باشیش. هی زندگی. نامزدی رو مامان اون به هم زد. منو و مامان اون تحقیر کرد، اما اون داره از ما رو برمیگردونه. مامان اگه اون از ما ناراحته پس معنیش اینه که اتفاقای گذشته رو فراموش نکرده. خب معلومه. اون پسر داداشمه، نوه پسری خانوادمونه. اگه یه سلام بهش میکرد چی میشد؟ من به خاطر اون از خونش تحقیر شدم و برگشتم. زود باش صابونتو بخور، الان آرشگر میاد. میخواد یه دستی به سر و روت بکشه تا قیافت درست بشه. از بس گریه کرده حال روزشو ببین. بس دیگه گریه نکن. چرا گریه میکنی؟ ببین دارم به خاطر خودت این کارا رو میکنم. باشه گریه کن، اما اینجوری که جلوی من ناراحتی میکنی جلوی شوهرت نباش. مرد خیلی صبور نیستن، خیلی هم شکاکن. اگه بخوان بفهمن پس معنی هر قطره اشک زنشون رو میفهمن. اگه اون به این شک کنه که اشکای تو برای یه مرد دیگه است، پس تا آخر عمرت باید اشک بریزی. مرد دیگه ای تو خونتون نیست؟ آقای دکتر، مرد خونه ای ما که اینجا افتاده.
آقای دکتر مسئله نگران کننده ای که نیست. نه خیر، هنوز خیلی آزمایش مونده که باید بگیریم. اون وقت دلیلش رو میفهمیم. شما نگران نباشین، چون نه مالاریا داره و نه بیماری دیگه ای. تا الانم که همه آزمایشش واضح بوده. بس آقای دکتر چرا تبش پایین نمیاد؟ روز به روز حالش داره بدتر میشه. از دیشب هیچ تغییری نکرده. راستش یکی 2 تا آزمایش دیگه هم ازش گرفتم خانم، ولی نتیجهش یه خورده دیر میاد. میخواستم بگم که باید یه مرد کنارش باشه، چون توی بخش عمومی فقط یه مرد میتونه همراهش باشه خانم. ما دوتا اینجا میمونیم چون هر دوتامون تنها هستیم. فقط واسه چند روز بعدش که از اینجا مرخص میشه. درسته. اینو ببینین. واسه عروسی داوود این 3 تا لباس رو انتخاب کردم. این قرمز واسه عروسیش، این سبز واسه مراسم حنا و اینم واسه ولیمه. اینا لباسای جهیزیتن مگه نه؟ گرونترین و خوبترین لباساتن. چرا قبل ازدواجت میخوای اینها رو بپوشی ها؟ ای بابا مامان، بعد ازدواجم که میرم استرالیا، نهایتاً هم سالی 1 بار بیام کراچی. در ضمن نمیدونیم توی فامیلمون دیگه جشن عروسی باشه یا نه. میخوام زیباتر از همه به نظر بیام. مامان بعداً میتونم لباسمو بذارم تو جهیزیه. میخوای تو جهیزیت لباسای کهنت رو ببری؟ مامان این حرفا قدیمی شده. با 1 بار پوشیدن لباسا که کهنه نمیشن. مامان من توی این لباس زیبا میشم مگه نه؟ دختر من همین جوریشم زیباست. بیا اینجا پیش من. دختر من بیشتر از جشن عروسی داوود تو جشن عروسی خودش زیبا میشه. وای مامان، بازم میخواین دردهای گذشته رو یادمون بیارین؟ فقط به من اینو بگین، من از همه زیباتر میشم یا نه؟ مینا از همه خوشگلتر به نظر میرسه؟ دختر من همیشه خوشگله. آقا اینو کجا بذارم؟ رو سر من بذار. اینجا بذار و گم شو. اون درم پشت سرت ببند. از صدای آهنگ سر درد میگیرم. داوود چرا داد میزنی؟ بیرون مهمونا نشستن، این روزا به اعصابت مسلط باش. چرا؟ این روزا چه خبره مامان؟ خونمون جشن، مهمونا میان و میرن. من که گفتم بهتون این چیزا نیازی نیست. یه عقد ساده میگرفتین و تمام. عروسی تنها پسرمه، من نباید براش جشن بگیرم. میخوام که هیچ حسرتی به دلم نذارم. خب دیگه میرم حاضر بشم، تو هم برو پیش مهمونه. قرار مراسم هنوبندو شروع مامان بشه. خواهش میکنم، من از این کارا خوشم نمیاد. هر چقدر که میخواستم به آرزوتون برسونمتون رسوندمتون. دیگه از من چیزی توقع نداشته باشین. من به این عروسی علاقه ای ندارم لطفاً. باشه هر کار دلت میخواد بکن، فقط داد نزن. مردم بشنون چی میگن؟ همه رو شما دعوت کردین؟ آره. چرا؟ فامیلو که نمیشه ول کرد، ولی میشه قطع رابطه کرد. باز شروع کردی؟ من فقط اینو میگم که اگه میخواستین دعوتشون کنین، پس مثل غریبه ها تو عروسی و ولیمه دعوت میکردین. چه نیازی بود خونه دعوتشون کنین؟ میخواستم بهت اینو نشون بدم که هرچی میخواست بشه شد دیگه. حالا داری زندگی جدید رو شروع میکنی، پس باید اتفاقای گذشته رو فراموش کنی. فهمیدی؟ چی شده؟ چرا هنوز حاضر نشدی؟ دومین بار اومدم و هنوز با رژ لبت داری ور میری. نمیدونم چه رنگی بزنم، هیچ کدومشون بهم نمیاد. مثلا امروز میخواستم از همه خوشگل‌تر به نظر برسم، ولی ببینین اصلا نمیتونم حاضر بشم. حتی خوشگلم به نظر نمیام. اینو ببینین اصلا بهم نمیاد. قبلا که خیلی بهم میومد، ولی الان نمیدونم چرا اینطوری شده.
تو خیلی زیبا به نظر میای. آره اینم هست که با تغییر شرایط حال و هوای دل آدم عوض میشه. حالا یه روز دیگه برو یه رژ جدید بخر. تلفن داره زنگ میخوره، میرم طلاهامو بیارم، بعدم فرصت خیلی کمه، زودتر حاضر شو. سلسله توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، پھر بھی ایک عمر لگی جان سے جاتے جاتے سلسلے توڑ گیا. آبجی نهال تماس گرفت؟ نه خیر. داریم به من دروغ میگی؟ زید چیزی میخوری بیارم؟ گوشیو بده من. دارم تار میبینم. آبجی اگه تماس گرفت بهم بگو. همینجا عقد میکنی مگه نه؟ فعلا استراحت کن. چی شد؟ زید؟ وای خدای من، نه. چی شد پسرم؟ توسط سری دکتر رو صدا کن. خدای من، دکتر پسرم داره خون بالا میاره. دکتر سری بیا. خدای من پسرم، پسر عزیزم، قربونت برم مادر، نگام کن. الان دکتر میاد پسرم. دکتر بیا ببینید چی شده. پرستار بیا بگیرش، زود بخوابونش، زود بخوابونش، بخوابونش بهش منتظر. خدایا پسرم هستم. خدایا مامان سنمو بهش بس کردی؟ شما برین بسته رو بیارین. همین الان داشت با ما حرف میزن. آقای دکتر پسرم خوب میشه مگه نه؟ خدایا خودت پسرم فشار خونشو چک کن. خدایا خودت. گیتی خانم پسرشو کجا قایم کرده که نمیبینیمش؟ چرا؟ چی شده؟ چون داوودم باید اینجا باشه دیگه. دخترم یتیمه، با خواهرش زندگی میکنه. میگم به زور به این پسر دادنش.
آقا چای میخورین؟ چای میخواین؟ لطفاً بخورین ما هم یه چیزی کاسب بشیم. زهر داری پسر؟ من زهر میخوام. این چه حرفیه میزنین؟ من از کجا زهر بیارم؟ فقط چای دارم. چای میخورین؟ نه پسر، میخوای از من بگیر. پیش من زهر خیلی زیاده. تو همه ی وجودم پخش شده و خیلی زود میمیرم. جدی میخوای خودکشی کنی؟ آره میکنم. به زودی خودکشی میکنم. امشب حنابندون، فردا عروسی، پس فردا خودکشی. مامان بزرگ میگفت روزی که یه دختر به دنیا بیاد فرشته ها تقدیرش رو با خودشون خونه شوهرش میبرن و اسم اون دختر توی تقدیر دومادش نوشته میشه. منو اذیت میکرد. به هم میگفت مینا تقدیر تو رو هم فرشته‌ات خونه ما آورده و با تقدیر داوود گره زده. همش دروغ بود. دروغ. فرشته ها تقدیر این دختر رو اینجا خونه داوود آوردن و تقدیر داوود رو با تقدیر این گره زدن. فرشته من که تقدیرم رو برداشته و یه جایی خوابیده. مگه نه؟ خودتو کنترل کن. دختر اینجا نشستن، اگه اشکاتو ببینن دیگه تو فامیل داستان میزدن. هی بیخیال. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.